با اطلاع مقامات کمیته دینی تاجیکستان از میان بیش از 3000 جوان از مدرسه‌های دینی کشورهای خارجی به وطن برگشته 64 نفرشان جنایت صادر کردند. در مجموع 38 نفر دانشجویان به وطن برگشتند. همزمان تحلیل‌ها نشان دادند که از تعداد عمومی و جمهوری برگشتگان 64 نفرشان دست به جنایت زدند، از جمله 29 نفرشان بنابر سبب دست داشتن به حزب و حرکت‌های تروریستی در محبسخانه‌های جمهوری و خارج کشور زندانی گردیدند. از میان جوانهای برگشته یک بخششان در عضویت حزب و حرکت‌های تروریستی و همچنین سلفیه گناهکار شده، نفرانی هم به سوریه رفته به گروه دولت اسلامی پیوستند. همکاری ما شهلا گلخواجه که در این نشست حضور داشت حالا در خط با ما است. شهلا سلام، منظور مقامات از پیوستن یک بخش جوانها به گروه‌های ممنوع چی است؟ بله خیرامان، کمیته دین تنظیم عنعنه و جشن مراسم‌های ملی تاجیکستان میگوید که از تعداد عمومی جوانانی که در مدرسه‌های دینی کشورهای خارجی تحصیل می‌کردند و به تاجیکستان برگردانده شدند، الکی 64 نفرشان جنایت صادر کردند. سلیمان دولتов رئیس این کمیته روز 7 ایول در نشست خبری در دوشنبه گفت که از این تعداد 29 نفرشان با سبب عضویت در حزب و حرکت‌های تروریستی در محبس‌های تاجیکستان و خارج کشور به سر میبرند. اینچنین 6 نفر آنها در گفتگوی جنایی قرار دارند و 5 نفر دیگر عضو جریان سلفیه می باشند. به اطلاع دولتов عین زمان 6 نفر آنها توسط روسیه به سوریه رفته به صفت مجاهد در عملیات نظامی شرکت دارند. از جمله یک نفر آنها سال 2004 فوتیده است. اما به تاکید رئیس کمیته دین از تعداد عمومی برگشتگان 23 نفرشان خدمت نظامی را در صفهای نیروهای مسلح تاجیکستان ادا می‌کنند. ما شنیدیم که در این نشست مقامات درباره اختصار شدن روزهای روزه‌داری هم صحبت کردند. همین بخشی مسئله رو هم شرح بدهید چالو. سید مکرم عبدالقادرزاده رئیس مرکز اسلامی تاجیکستان در نشست مطبوعاتی کمیته دین گفت که بنابر آنکه ماه‌های قمری رجب و شعبان 30 روزی آمدند، پیش بینی می شود که ماه رمضان 29 روز می شود و او با تکیه به خلاصه انستیتوت استروفیزیکی اکادمی علم‌های تاجیکستان تاکید کرد که تحقیق علما نیز نشان داده است که ماه رمضان 29 روز می آید و انستیتوت مذکور با پیشنهاد نامه به حکومت و مرکز اسلامی در این باره خبر داده است. به همین ترتیب مردم تاجیکستان به مثل دیگر کشورهای مسلمان نشین سال روان برای اولین بار 29 روز در ماه رمضان روزه خواهند گرفت. اما سید مکرم عبدالقادرزاده درباره روز دقیق عید فطر چیزی نگفت، ولی وعده کرد که 9 ایول در جلسه ریاست شورای علمای مرکزی اسلامی که آن باید برگزار شود، روز عید رمضان را رسما اعلام خواهند کرد. تشکر. همکارم شهلای گلخواجه خلاصه های نشست رهبریت کمیته دین را با روزنامه‌نگاران ارائه کرد.